دوستای عزیز گوشتار ریزه کنم به خاطر اخته کردن گوشت مرغ. تخم گشنیج انداختیم اینجا، زردچوبه دیگه، یک مقدار نمک دیگه، مرچ. اینو به اندازه که ضرورت دارین یا خوش دارین. دیگه یک مقدار روغن، یعنی این کسی سرکه سیب هم باشه دیگه، سرکه ساده هم باشه به خاطر گوشت زودتر نرم کنه. دیگه که آماده کردیم قد از این میندازیم. مواد اختر قد گوشت خوب گرد منیم که پیاز، مرچ، نمک، روغن در کل لذیذ گدوات شد. سیر هم در آب دیار چوبه. یعنی گوشتی که ما اخته کردیم، یعنی گوشت اخته شده بازار کردیم. بسم الله. باز داخل سل کنیم کدامش خوب باید. مدت 2 ساعت باید بلیم که گوشت اخته شد یا بیشتر از اون. خراب.
1